Hi everyone, this is Negin Sultani. Welcome back to English Skills channel. سلام به همه دوستان، من نگین سلطانی هستم. خیلی خوش اومدید به کانال مهارت زبان انگلیسی. ما توی این کانال به صورت روتین داریم آموزش زبان انگلیسی رو آپلود میکنیم. اگه که تو علاقه‌مند به یادگیری زبان انگلیسی هستی، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکن، زنگوله بغلش هم انتخاب بکن تا به محض اینکه ما ویدیو جدید رو آپلود کردیم واسط پیام بیاد و بیای ویدیو ما رو ببینید. راستی یادت نره ویدیوها رو برای دوستات که علاقه‌مند به یادگیری زبان انگلیسی هم هستن بفرستی. خب بریم سراغ درسمون. توی این درس میخوام بهتون بگم که چطور مثل یه نیتیو صحبت بکنید. Speak like a native. نیتیو یعنی کی؟ یعنی اون کسی که زبان انگلیسی زبان اصلیشه، زبان مادریشه. چجوری میتونیم مثل اونا صحبت بکنیم؟ با یه مثال خیلی خیلی ساده بهتون میگم که ما که داریم انگلیسی یاد میگیریم چجوری صحبت میکنیم و نیتیوا چجوری انگلیسی صحبت میکنن. How are you? How are you? I'm fine. با این سوال خیلی ساده. How are you? ازتون میپرسن How are you? شما میگید I'm fine. یعنی این سوال هر وقت از مایی که داریم زبان یاد میگیریم بپرسن، یعنی امکان نداره که ما نگیم I'm fine. جواب ما همیشه یه خدا I'm fine هستش. How are you? I'm fine. اوکی؟ حالا ببینیم که قضیه چطوره. 90% انگلیش لرنرها از جواب I'm fine استفاده میکنن. 90% انگلیش لرنرها یعنی چی؟ یعنی کسایی که دارن انگلیسی یاد میگیرن. انگلیش لرنر یعنی کسایی که دارن انگلیسی یاد میگیرن. 90%شون جوابشون به سوال How are you? I'm fine هستش. اوکی؟ یعنی در واقع همه ما جوابو میگیم I'm fine. وقتی یکی از همون میپرسه ما میگیم I'm fine. حالا نیتیوا چطورن؟ 0%شون 0% نیتیو اسپیکرها از I'm fine، از جواب I'm fine استفاده میکنن. خب پس این خیلی چیزه دیگه. I'm fine مشکلی نداره بچه، درسته، یعنی اصلا مشکلی نداره. منتها چون کتابیه نیتیو اسپیکرها در واقع هیچ وقت ازش استفاده نمیکنن، ولی انگلیش لرنرها 90%شون از I'm fine استفاده میکنن. حالا ما در جوابش میتونیم چی بگیم؟ How are you or how are you doing؟ اوکی؟ در جواب ما میتونیم چی بگیم؟ If you are good یعنی چی؟ یعنی اگه حالت خوبه. اگه میخوای مثبت جواب بدی و حالت خوبه، از چیا میتونی استفاده کنی؟ میتونیم از اینا استفاده کنیم. I'm doing great. I'm doing great. Thanks you. I'm doing great. Thanks you. من خوبم. خیلی ممنون. تو چطوری؟ You. I'm alright. Thanks yourself. من خوبم. Thanks. خیلی ممنون. Yourself. خودت چطوری؟ یا میگیم you یا میگیم yourself. و جواب بعدی که میتونیم بگیم I'm doing pretty good. I'm doing pretty good. Yourself. I'm doing pretty good. Yourself. من خیلی خوبم. Pretty good یعنی خیلی خوبم. Yourself. خودت چطوری؟ پس از اینا وقتی که حالت خوبه میتونی استفاده کنی. اینا جوابای رایجی هستن که به سوال How are you or How are you doing در واقع جوابایی هستن که به این سوالات داده میشن. حالا یه وقتایی هستش که شما حالت خوب نیست. If you are not good. حالت خوب نیست. میخوای بگی که مثلا خوب نیستم. میخوام ببینیم اینو چجوری میگن. I'm not doing that great. I'm not doing that great. خوب نیستم. I'm not doing that great. حالا خوب نیست. Things have been better. Things have been better. What about you? اوضاع میتونست بهتر از این باشه. در مورد تو چطوری؟ یعنی که حالا خوب نیست. اوکی؟ وقتی کسی ازمون میپرسه حالت خوبه یا حالت خوب نیست و ما جواب میدیم که حالم خوبه یا نه و با you یا yourself داریم ازش میپرسیم حال تو چطوره. اوکی؟ خب پس طرف مقابلم باید جواب ما رو بده. حالا طرف مقابل چجوری میتونه جواب ما رو بده؟ دو سوالی که خیلی رایجه و در مورد how are you پرسیده میشه همین دوتان. How are you? How's it going? البته جورای دیگه هم میپرسن ولی این دوتا رایج‌تر از همشونن و اگر کسی بخواد حالتون رو بپرسه اینجوری میپرسه. How are you or how's it going? حالا چجوری جواب بده؟ میگه که I'm doing pretty good thanks. I'm doing pretty good thanks. ببینید بچه اینو سبز کردم. How are you?
I'm doing pretty good thanks. How are you? چون you اومده ما باید با I جواب بدیم. I'm doing. اوکی؟ I'm doing pretty good thanks. ما میتونیم I'm doing رو اصلا نیاریم، حذفش بکنیم قسمت اولو، فقط بگیم که pretty good thanks. اوکی؟ خیلی خوبم، ممنون. اوکی؟ ولی یه وقتی میپرسن how's it going. How's it going. اینجا هم چون ایته ما باید با ایت جواب بدیم، با ضمیر ایت جواب بدیم. حالا با زردم مشخص کردم. It's going pretty good, thanks. It's going pretty good. ما میتونیم دوباره it's going رو اصلا نیاریم قسمت اولو، بگیم pretty good, thanks. خب ولی اگر خواستیم که بیاریم باید حتما بگیم با ایت شروع بکنیم. It's going pretty good, thanks. اوکی؟ پس بسته به این که سوال ازمون چی میپرسن ما باید به همون سوال جواب بدیم. بعضی وقتا میگن که everything just hunky dory. Everything just hunky dory. hunky dory یعنی همه چی رضایت بخشه. Everything's just hunky dory. همه چی رضایت بخشه، همه چی خوبه. و در آخر اینم بگم خدمتتون که یه سری وقتا از بعضی از دانش آموزا میشنویم که یه جواب خیلی جالبی دارن، میگن که مثلا ازشون میپرسی که how's it going or how are you و جوابشون اینه so. این جواب بچه کاملا غلطه. so. خب مگه ما میپرسیم چندی که جواب میگی so اصلا توی این جواب درست نیست، اصلا ازش استفاده نمیشه. پس شما لطفا استفاده نکنید. how's it going جوابی که بهتون گفتم و باید بهش بدید و so درست نیست، پس so رو استفاده نکنید. خب امیدوارم که از این درس هم لذت برده باشید. حمایت از ما لطفا یادتون نره. مراقب خودتون باشید. take care and bye.